به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. توجه کنید به چند رویداد کوتاه خبری که تازه به دسترس ما قرار گرفت. همزمان با آغاز کار بازسازی سالنگ ها، وزارت فواید عامه طالبان اعلام کرده است که این گذرگاه از روز شنبه هفته پیش رو برای ترافیک بسته خواهد شد. این وزارت با نشر اعلامیه گفت که شاهراه سالنگ از تاریخ 14 اسد تنها از طرف روز برای ترافیک بسته می شود. در اعلامیه دلیل بسته شدن گذرگاه سالنگ با سازی این گذرگاه عنوان شده است. وزارت فواید عامه طالبان تصریح کرده است از طرف شب برای تعدد انواع وسایل به نوبت که یک شب از شمال به جنوب و شب دیگر از جنوب به شمال اجازه ورود داده می شود. این وزارت از شهروندان خواسته است تا ختم روز جمعه هفته جاری ضروریاتشان را تکمیل کنند. گفتنی است که کار بازسازی شاهراه سالنگ در 20 سرطان سال جاری با حضور ملا عبدالغنی برادر، معاون اقتصادی رئیس الوزرای طالبان، گشایش یافت. پروژه بازسازی این جاده بعد دو شرکت خصوصی سپرده شده و قرار است در مدت 2 سال به بهره برداری سپرده شود. قراردادهای بیش از 100 میلیون دلاری بین افغانستان و قزاقستان. طالبان امضای قراردادها به ارزش بیش از 100 میلیون دلار میان سکتور خصوصی افغانستان و قزاقستان در نشست دو جانبه شهر آستانه، نشست دو جانبه میان هیئت اسلامی افغانستان به رهبری الحاج نورالدین عزیزی، وزیر صنعت و تجارت امارات اسلامی افغانستان و مقامات قزاقستان به رهبری آقای سریک جومانگرین امضا شد. قابل ذکر است که افغانستان برای اولین بار به کشور قزاقستان کاغذ صادر نمود. اتاق صنایع و معدن کشور با نشر این خبر گفت اولین کاروان تولیدات گروپ کمپانی های بهیر به خارج از کشور، یعنی قزاقستان، صادر شد. مایکل مکال، رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا، خواستار توقف دیدار مقامهای این کشور با طالبان شد. آقای مکال چهارشنبه در واکنش به دیدار اخیر مقامهای آمریکایی و طالبان در دوحه گفته است که این دیدارها باعث عادی سازی طالبان می شود. رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا همچنین در واکنش به اظهارات رینا امیری، نماینده ویژه آمریکا در امور زنان و حقوق بشر، گفته است که شهروندان افغان از آمریکا خواستار تعامل بیشتر با طالبان نشده است. دانش آموختگان افغان در هند حاضر نیستند به افغانستان برگردند. شماری از دانش آموختگان افغان مقیم هند که از رشته های مختلف در مقاطع لسانس و فوق لسانس سند فراغت به دست آوردن حاضر نیستند که به افغانستان زیر سلطه طالبان برگردند. روزنامه دهندو روز پنجشنبه گزارش داده است که 7 دانش آموخته افغان در ایالت اودیشای هند از دانشگاه مختلف سند فراغت حاصل کردند. به گزارش این رسانه، نگرانی دانش آموختگان از برگشت به افغانستان، جو حاکم در کشور و نبود زمینه کاری برای آنان است. آخرین جزئیات از درگیری طالبان با مردم در پکتیکا. چندین تن زخمی شدند. منابع محلی در پکتیکا میگویند که در پی برخورد فیزیکی افراد طالبان با مردم، 4 تن از بزرگان قومی این ولایت زخمی شدند. منابع به روزنامه یک صبح گفتند که این درگیری ناوقت چهارشنبه میان طالبان و برخی از دکانداران و ولسواری تیروی این ولایت رخ داده است. به گفته منابع، این زده خورد زمان میان جنگجویان طالبان و باشندگان این ولسوالی رخ داد که طالبان قصد داشتند تا چند باب دکان مالکیت های شخصی مردم در بازار توری را به افراد وابسته به این گروه واگذار کنند. منابع می افزایند که این افراد در پی شلیک گلوله و علتکو با سلا زخم برداشتند. زخمی های این رویداد جهت تداوی به شفاخانه ولایتی پکتیا منتقل شدند. و خبر فوری که تازه از تخار به ما رسید. منابع محلی در تخار شماری از اعضای طالبان را در این ولایت به دست داشتن در دزدی های مسلحانه متهم می کنند. منابع چهارشنبه در صحبت با روزنامه 8 صبح می گویند که گروه از جنگجویان طالبان که مورد حمایت قاری وقاص، یکی از فرماندهان ارشد طالبان در تخار هستند، شبانگام در اطراف شهر طالقان دست به سرقت های مسلحانه می زنند. به گفته منابع، هفته گذشته این گروه در ناحیه ششم یونس آباد اموال خانه و مبلغ 200 هزار افغانی یکی از شهروندان طالقان را به غارت بردند. منابع اضافه می کنند که ساعت 2:40 دقیقه سه‌شنبه نیز این گروه در روستای
شیر سیاه منطقه قلبرس از مربوطات حوزه دو مملکت شهر طالقان اموال شماری از مسافران یک بس مسافربری را به تاراج بردند. اما پس از وقوع اختلافات میان گروهی، دو تن از این افراد از سوی یک گروه دیگر طالبان در آن منطقه بازداشت شدند. منابع از افراد بازداشت شده محمد اعظم و عبیدالله نام برده و میگویند که این افراد از باشندگان روستای قلبرس ولایت تخار هستند. طالبان تاکنون در این مورد چیزی نگفتند. و در پایان، گرما در کره جنوبی قربانی گرفت. شمار افرادی که در اثر گرمای شدید در کره جنوبی جان خود را از دست دادند به 23 نفر افزایش یافت. این تعداد حدود 3 برابر شمار قربانیان موج گرما در سال گذشته است. در این حال، هشدار دولت کره جنوبی نسبت به موج گرما در سطح جدی باقی مانده است. هشدار جدی که بالاترین سطح هشدار در کره جنوبی است از سال 2019 برای نخستین بار در این کشور اعلام شد. 8 سال گذشته داغ‌ترین سالها ثبت شده و در تاریخ کره زمین بوده است. تشکر از توجهتان. تا بعد، بدرود.